منجنیق ناو هواپیمابر چیه و چطوری کار میکنه؟ سیستم های مدرن منجنیق ناو هواپیمابر به هیچ وجه شبیه به سیستم های قدیمی نیستند که با استفاده از وزنه های سنگین برای پرتاب جنگنده ها به هوا مشابه منجنیق های قرون وسطایی عمل میکردند. این سیستم های مدرن دستاوردهای شگفت‌انگیزی از مهندسی هستند. از زمانی که اولین کشتی‌ها پیش از جنگ جهانی اول شروع به پرتاب هواپیماها کردند، منجنیق‌ها مورد استفاده قرار گرفتند. با پیشرفت تکنولوژی هواپیماها، نیاز به منجنیق‌های قدرتمندتر نیز بیشتر شد و توسعه بیشتری پیدا کردند. امروزه یک ناو هواپیمابر مدرن میتونه از انواع مختلف منجنیق‌ها برای پرتاب هواپیما از روی عرشه خود استفاده کنه. این تکنولوژی با گذشت زمان همچنان تغییر میکنه. هرچه سیستم منجنیق پیشرفته تر باشه، تعداد بیشتری هواپیما رو میشه از روی ناو پرتاب کرد. بنابراین به روز نگه داشتن و عملیاتی بودن سیستم های پرتاب منجنیق اهمیت زیادی داره، چون که این سیستم ها میتونن کل ناو هواپیمابر رو تحت تاثیر قرار بدن. اولین سیستم پرتاب منجنیق در 12 نوامبر 1912 روی یک نوع قایق یا شناور بزرگ و پهن نصب شد که یک هواپیمای دوباله رو پرتاب کرد. اما این آزمایش با سقوط هواپیما به پایان رسید و خوشبختانه خلبان از حادثه جان سالم به در برد. در 5 نوامبر 1915 سیستم منجنیق جدیدی روی ناو USS کارولینای شمالی نصب شد. این سیستم تونست هواپیمایی رو تا سرعت 80 کیلومتر در ساعت برسونه و به اون اجازه بده تا ارتفاع بگیره و مفهوم پرتاب رو اثبات کنه. تکنولوژی به پیشرفت خود ادامه داد و تلاش‌های مختلفی برای افزایش ایمنی و سرعت پرتاب هواپیماها انجام شد. پس از جنگ جهانی دوم، بریتانیایی‌ها منجنیق‌های بخاری رو اختراع و بهبود دادند. این سیستم‌ها از بخار تولید شده توسط دیگ‌های کشتی استفاده می‌کردند تا جنگنده‌های جت پیشرفته‌تر و قدرتمندتر رو به هوا پرتاب کنند. این تکنولوژی همچنان توسط بسیاری از نیروهای دریایی استفاده میشه. هرچند که ایالات متحده و برخی دیگر از کشورها در کشتی‌های جدید خود از منجنیق‌های الکترومغناطیسی استفاده میکنند. ناو USS جرالد آر فورد که اولین ناو از کلاس جدید ناوهای هواپیمابره، از سیستم منجنیق الکترومغناطیسی استفاده میکنه که نیاز به دیگ بخار رو حذف میکنه. سیستم های الکترومغناطیسی فشار کمتری به خود هواپیما وارد میکنن و نیاز به نگهداری کمتری دارن که این ویژگی ها اونها رو برای نسل بعدی ناوهای هواپیمابر مناسب تر میکنن. حالا بریم ببینیم نحوه کارکرد منجنیق هواپیما چطوریه. قبل از ادامه برنامه ممنونم که مثل همیشه تا انتهای برنامه با من همراهید و با لایک و کامنتاتون از ما حمایت میکنید. در حالی که انواع مختلفی از منجنیق‌های هواپیما بر روی ناوهای هواپیمابر نصب شدن، اصول کارکرد اونها تقریبا مشابه همه. این سیستم برای پرتاب یک هواپیما از روی عرشه کشتی با سرعت بالا طراحی شده تا هواپیما بتونه به صورت مستقل پرواز کنه. نسخه های اولیه میتونست هواپیماهای پروانه‌ای رو با سرعت حدود 80 کیلومتر در ساعت پرتاب کنه. اما این سرعت برای هواپیماهای مدرن کافی نیست. برای به پرواز درآوردن هواپیمایی مثل F-35 از یک باند کوتاه نیاز به سرعت‌های بیشتریه. به همین دلیل سیستم‌های پرتاب الکترومغناطیسی به روز رسانی شدن. هواپیما روی مسیری که در عرصه پرواز تعبیه شده قرار میگیره. در زیر این مسیر یک پیستون یا یک قطعه متحرک مثل شاتل قرار داره که در پشت چرخ دماغی هواپیما واقع شده. سیستم منجنیق فعال شده، پیستون با سرعت بالا حرکت کرده و هواپیما رو با خود رو به جلو میبره. همزمان با حرکت پیستون موتورهای جت هواپیما نیز فعال میشن و هنگامی که پیستون به بیشترین سرعت خود میرسه، هواپیما از ناو پرتاب میشه. اگر همه چیز درست کار کنه، هواپیما با سرعت به سمت آسمون میره. این اصل بیش از یک قرن با برخی تغییرات جزئی مورد استفاده قرار گرفته.
هرچند که برخی از طراحی‌های قدیمی از طناب‌های سیمی استفاده می‌کردند. سرعت سیستم‌های منجنیق ناو هواپیمابر چقدره؟ سرعت سیستم‌های منجنیق ناو هواپیما به عوامل متعددی بستگی داره. اندازه ناو، نوع سیستم نصب شده و نوع هواپیما. اولین سیستم‌ها هواپیماها رو با سرعت حدود 80 کیلومتر در ساعت پرتاب می‌کردند که اون زمان سرعت بالایی بود. تصور کنید که در خودروی خود از 0 به 80 کیلومتر در ساعت در کسری از ثانیه برسید. این همون چیزیه که خلبانان هر بار از یک ناو هواپیمابر بلند میشن تجربه میکنن. البته امروزه سرعت‌ها بیشتر شده. سیستم الکترومغناطیسی از موتور القایی خطی برای تولید میدان مغناطیسی استفاده میکنه که یک واگن رو در امتداد یک مسیر برای پرتاب هواپیما حرکت میده و این سیستم بسیار سریعتر از مدل‌های قدیمیه. یک سیستم الکترومغناطیسی که روی باندی به طول 91 متر عمل میکنه میتونه هواپیمایی با وزن 50 تن رو تا سرعت 241 کیلومتر در ساعت حرکت بده. اگر فکر میکردید که رسیدن از 0 به 80 کیلومتر بر ساعت سخته، تصور کنید که از 0 به 241 کیلومتر در ساعت برسید. خلبان جنگنده ها برای چنین شتاب سریع آموزش دیدن، اما بدون آموزش و لباس پرواز مناسب تعداد کمی از افراد توان تحمل اون رو دارن. سیستم منجنیق الکترومغناطیسی میتونه تمام جت‌های قابل پرتاب از ناو هواپیمابر نیروی دریایی ایالات متحده رو پرتاب کنه. در حال حاضر تنها کشورهای ایالات متحده و چین این سیستم رو با موفقیت توسعه دادن و بر روی ناوهای هواپیمابر کلاس جرالد آر فورد و ناو هواپیمابر فوجیان که چینیه نصب شده. مزیت اصلی سیستم منجنیق‌های الکترومغناطیسی نسبت به منجنیق‌های بخار اینه که به هواپیماها شتاب بیشتری میده و فشار کمتری به بدنه هواپیما وارد میکنه. به طور کلی منجنیق شامل یک مسیر یا شکافه که در عرشه پرواز تعبیه شده. زیر اون یک پیستون یا شاتل بزرگ وجود داره که از طریق مسیر به چرخ دماغه هواپیما متصل میشه. البته برای پرواز جنگنده ها از روی ناو هواپیمابر یه راه دیگه هم وجود داره. اونم اینه که مهندسا انتهای باند پرواز رو مثل پیست اسکی زاویه دار بسازن. نیروی دریایی چین، هند و روسیه از همین روش استفاده میکنن. اونها به جای منجنیق از پرش اسکی برای کمک به هواپیما در بلند شدن با سرعت صعود مثبت استفاده میکنن. ممنونم که مثل همیشه تا انتهای برنامه با من همراه بودید. تا یه ویدیو دیگه، بدرود.